شما این؟ همین چند لحظه پیش از اتاقتون اومدم. مشکل همینه دیگه. تو که از اتاقم میری، اتاقم کاملا ویران میشه. عین خودم. بیا بریم بیرون. کجا؟ نهار بخوریم دیگه. میترسی؟ که اگه کسی دید فکر کنه ما با هم قرار گذاشتیم. باشه، نهار نمیخورم. نمیتونم ترسیدن تو ببینم. یه لحظه، چرا نهار نخوریم؟ من باهاتون میام. بعدم از هیچ کسی نمیترسم.